سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی به تم ژاپنی در خدمت شما هستم. بازی دایمیو ریورس آف د امپایر. بازی دایمیو در سال 2024 عرضه شد و طراح اون جرمی دوکرت است. همینطور تصویرسازی بازی توسط دیمیتری چاپیوس انجام شده. در لحظه‌ای که این ویدیو ضبط میشه، رنک اورال بازی 3059 هست و در دسته استراتژی 1353. همینطور امتیاز 7.3 رو داره و سختی 3.19 از 5. در کمپین کیک استارتری بازی تنها یک ورژن از اون ارائه شده. در نسخه ریتیل شما فقط باکس اصلی بازی رو دارید و در نسخه کیک استارتر 2 تا باکس دیگه هم همراه بازی به شما تحویل میشه. اولی مینیچرهای بازی هست و دومی یک پک آپگرید هست که پلیر بوردهای بازی رو دولایه میکنه. داستان بازی دایمیو برمیگرده به مدت‌ها بعد از نابودی انسان. تعداد معدودی از بازماندگان بشر قراره در یک مجمع جزایر ششگانه دور هم جمع بشن تا دوباره دنیا رو تصرف کنن. اونها برداشت عجیب و نامتعارفی از بوشیدو دارن. بوشیدو همون راه و رسم اخلاقی فلسفی سامورایی‌های ژاپن بوده. فرهنگ این مردم ترکیبی از سنت‌های کهن و برداشت‌های جدید از این فلسفه است. شما در نقش یک دایمیو، رهبر یکی از این قبایل، در یک فضای پس آخرالزمانی قصد دارید که امپراتور جدید بشید. بریم ببینیم داخل این باکس‌های جذاب چه چیزهایی است. بورد گیم باکس. بریم سراغ این 3 تا باکس بازی دایمیو. قبل از هر چیزی من دوست دارم که عطف این 3 تا باکس رو به شما نشون بدم و این طرحی که با کنار هم گذاشتن این 3 تا باکس ایجاد میشه که بسیار بسیار جذاب کرده بازی رو و در شلف شما خیلی خیلی میتونه جذاب باشه. خب من در ابتدا میرم سراغ باکس اصلی. فعلا این 2 تا باکس رو میذارم کنار و میریم سراغ خود بازی دایمیو و یه مقداری هم نزدیک بشیم. بسیار خوب، شاید این بهتر بشه. بازی دایمیو و باکسش که در بالا نوشته دایمیو رو داره، در سمت چپ در واقع این نقش رو داره، در سمت راست باکس که همون قسمتی در واقع از اون پترنی که اونجا بود، در پایین باکس این نقش و در پشت باکس ما تصویری از نقشه بازی رو میبینیم و قطعاتی از بازی که الان میریم داخل ببینیم که چه خبر هست توی باکس و چه چیزهایی انتظار ما رو داره. خب این قسمت رو با هم چک بکنیم قبل از اینکه باکس رو من باز کنم. طبق اطلاعاتی که اینجا نوشته شده بازی 1 تا 4 نفره هست، برای بالای 14 سال طراحی شده و حدود 90 دقیقه زمان لازم داره این بازی. خب و باکس بازی دایمیو. باکس رو من باز کنم. یه نکته دیگه ای که می‌خواستم بگم بود که در سایت بورد گیم گیگ تصویرساز بازی رو فقط دیمیتری چاپیوس ذکر کرده، ولی روی باکس بازی آنتونی ولف رو هم به عنوان تصویرساز قید کرده که حالا ما قاعدتاً این نوشته روی باکس رو مبنا قرار خواهیم داد. داخل در پیچی نیست. میریم سراغ دفترچه بازی. دفترچه به نسبت کوتاهی هست، تعداد صفحات خیلی زیادی نداره. ممکنه نشان از این داشته باشه که بازی خیلی آموزش سخت نباشه. به نظر میرسه که بازی رو راحت بشه یاد گرفت و به سرعت بازی کرد. این هم از پشت دفترچه. خب یک سری پانچ بورد اینجا هست. این قسمت رو باید به شما نشون بدم. این پانچ بورد از کدوم 4 قسمت داره که وقتی پانچ میکنید همه اینها جدا میشن و در طول بازی و در فرآیند بازی این 4 تا باید کنار هم دیگه ساخته بشن و اون نقش رو در واقع دوباره بسازن. همونطور که در پشتش هم عدد وجود داره و در روی خود اون هم
یک سری عدد هست. این هم پانچ بورد دوم که باز این نقش ها رو داره. در مجموع 9 تا در این پانچ بورد و 9 تا در اون پانچ بورد هست. من یکی از اینها رو پانچ میکنم. این 4 تا. ضخامتشون خیلی زیاد نیست. ضخامت در واقع معمولی دارن ولی کیفیتشون خوبه. مشکلی از نظر پرینت و اینها نیست. این از پانچ بورد ها. یکی از بورد ها رو اینجا داریم. نه، هر 4 تا بورد ها رو داریم. بورد ها کاردبورد هستن که در باکس آپگرید در واقع تبدیل میشن به بورد دولاییه. من تک تک به شما نشون بدم از نزدیکتر. این مربوط به یک بازیکن هست. بازیکن دوم، بازیکن سوم و بازیکن چهارم. در پشتش هم که کاملا سفید هست. میرسیم به این پانچ بورد ها که ظاهرا منابع و سکه های بازی هست. یک سری کریستال، یک سری فلز، اگر اشتباه نکنم کاسه های برنج شاید، و بعد باید دید که من درست گفتم کاسه برنج هست یا چیز دیگه است. خب و برد بازی که به نظر مثل برد بزرگی. من فعلا برد رو میذارم کنار. میایم سراغ این قطعات. این زرت که نداره ولی در واقع این مقوایی که بنام این زرت گذاشتن توی باکس خیلی شاید برازنده یک بازی که در کمپین کیک استارتری حضور داره نباشه. البته که این ریتیل هست. در واقع این باکس به تنهایی میشه بازی ریتیل، ولی خب پایین باکس رو هم ببینیم. 4 طرف رو طراحیش رو 4 تا شخصیتی که در بازی وجود دارند میشه دید. و خب این خیلی بدیهی است که من باید یه فکری برای این اینزرت بعداً بکنم، چون اینزرت به نظرم میاد که جواب نخواهد. خب بریم قطعات دیگر رو با هم دیگه ببینیم. یک سری تاس اینجا هست در 3 رنگ سبز و قرمز و آبی. تاس‌ها کیفیت خیلی خیلی خوبی دارن، وزن خیلی عالی دارن. یک کیسه اینجاست با نقش در واقع اسم دایمیو. جنس خیلی خوبی داره. و چند تا بورد اینجا هستش که در کنار این بورد ها قرار میگیره به این ترتیب. تعداد این بورد ها 2، 4، 6 و 8 است که هر کدوم قاعدتاً قابلیتی رو ارائه میکنن یا بخشی رو اضافه میکنن به بورد، یا حتی ممکن 2 تا اینها کنار هم دیگه قرار بگیرن که باید ببینیم آیا اینها هم در اون پک آپگرید وجود دارند یا نه. خب بریم سراغ میپل های بازی که اینها بعداً در واقع تبدیل میشن به مینیچرهایی که در پک آپگرید هست، ولی من اینها رو تک تک به شما نشان خواهم داد. خب یک سری میپل سبز رنگ مربوط به بازیکن سبز رنگ و یک میپلی که به نظر میاد میپل کشاورز باشه. ضخامت خیلی زیادی ندارند ولی این یه دونه ضخیم‌تر از بقیه هست. میپل های نارنجی که حالت چرخ دنده دارن و باز همون نقش یک مرد کشاورز، یا من یه حسی دارم که فردی است که یک بیل دستشه. حالا میتونه کشاورز باشه یا هر شغل دیگری. ضخامت میپل همونطور که گفتم یکیشون ضخیم‌تر از بقیه است ولی بقیه به نسبت نازک هستن. سومی هم به همین ترتیب
و رنگ آبی. همونطور که میبینید این هم همون رنگ بسیار خوبی داره میپل ها و برش بسیار خوبی داره. کیفیتشون خیلی خوب هست. بریم سراغ میپل های ساختمان که من اینها رو اینجا میذارم. بعد هنگامی که در منیچرها بهتون نشون بدم، اینها ساختمان هایی هست که یک در واقع دیش بالا سرش هست و ضخامتشون هم به این ترتیب هست. خیلی ضخیم نیستن ولی ضخامت کاملا قابل قبولی دارن. خب این میپل های خانه ها هست. به این ترتیب در 4 رنگ مختلف و همون ضخامت. اینو بذارم این سمت. میپل های شخصیت ها همگی نقششون یکی هست. باز من فقط رنگ های مختلف رو به شما نشون میدم. البته که در بالای این چوب دستی که دارن هر کدوم نشان حالا یا خاندان یا در واقع اون رنگ رو شما میتونید ببینید و به این ترتیب تفکیک میشن. علاوه بر رنگ، سر اون چوب دستی هم با هم متفاوت است. بسیار خوب. این هم از این میپل ها. میپل های بعدی دسته دیگه ای از در واقع کارگرها هستن یا ورکرهایی هستن که شبیه نینجان. به این ترتیب همه نقش ها یکی هست، هیچ تفاوتی با هم ندارن. و یک سری دیسک 6 سری داریم اینجا برای هر کدوم از بازیکن ها با رنگ های خودشون. خب این هم از من اینها رو فعلا بذارم کنار. 2 تا دسته کارت اینجا هست. یکی از دسته ها یک کارتی هستش که در پشتش نوشته گول که هدف هایی هست که در واقع احتمالاً در بازی قرار بهش برسیم. پشت همه اینها به همین ترتیب هست. روی اینها همونطور که میبینید چیزهایی نوشته که قاعدتاً اگر که شما اولین نفری باشید که به این هدف ها میرسید 3 امتیاز و اگر دومی باشید 2 امتیاز. در این 4 و 2 و توی اینها احتمالا فقط 1 نفر میتونه اینها رو برسه یا ممکنه همه بازیکن ها بتونن به این هدف ها برسن. جنس خیلی خیلی خوبی داره، بسیار جنس ضخیمی داره و چاپ خیلی عالی هم داره. خب بریم سراغ دسته کارت اصلی که کارت های خیلی هیجان انگیزی داخلش هست. ببینیم که میشه. بله خب کارت ها رو با هم چک بکنیم. یک سری از کارت ها با بک در واقع آرت اصلی جعبه که همون دایمیو هست. یک سری کارت دیگه با این بک که این باز خودش 2 تا حالت هست. یکیشون ساده است، بقیه همه پشتشون عددهای مختلف هست. بک یکیه ولی عددهای مختلف نشده 1 و 2 3 و 4 5 که میبینیم و قاعدتا 4 تا هم پلیر اید که توضیحاتی در مورد ساختمان های احتمال امتیازشون داده و اینکه فاینال اسکورینگ به چه صورتی هستش. خب بریم بعد سراغ این کارت های هیجان انگیز. این کارت ها طراحی های خیلی خیلی جالب و جذابی دارن که با هم ببینیمشون. بازی طراحی خیلی جذابی داره و طراحی خیلی ویژه‌ای داره. فضای بازی یک فضای پس آخر و زمانی است. همونطور که قبلا هم گفتم بعد از
نابودی بشریت، عده‌ای دوباره قصد دارن که دنیا رو تصرف کنن. طراحی کارتا خیلی خیلی هیجان انگیز و جذابه و کاملا فضای رازآلود رو شما میتونید توی کارتا ببینید. طراحی کارتا فوق‌العاده است. من بسیار مجذوب این طراحی شدم. حتما در کامنت ها به ما بگید که شما هم از این طراحی ها دوست دارید و لذت میبرید یا نه. آیا این بازی و این طراحی ها مورد پسند شما هم هست یا نه، چون میدونم که این طراحی بسیار اصولا طراحی و آرت بازی ها یک خیلی سلیقه‌ایه و برام جذابه که بدونم که آیا این بازی نظر شما رو هم جلب کرده یا نه. از دید من خیلی خیلی جذابه. کاراکتر سازی، شخصیت پردازی و همینطور اجرای این شخصیت ها و آرت خیلی عالی. خب این دسته اول کارت ها که من میذارمشون کنار و میریم سراغ دسته دوم کارت ها که احتمالاً امتیازاتی هست که در بازی شما میتونید دریافت کنید و طریقه اون امتیازگیری یا شرایطی که داره 3 و 4 هم عددهایی که پشتش هست رو این هم هست و هر کدومش نوشته مختص خودش رو داره و این هم از کارتا. خب بریم که من بورد رو به شما نشون بدم. بورد بازی بورد خیلی بزرگی هست. اجازه بدید که من اینجا رو مقداری مرتب‌تر کنم و بعد با دیدن بورد و در واقع با بورد باز شده برگردم پیش شما. خب من بورد رو باز کردم. بورد 2 رو هست و آرت خیلی جذابی داره. این طرف از بورد که شما دارید می‌بینید مخصوص بازی 1، 3 و 4 نفره هست و در سمت مقابل بورد مخصوص بازی 2 نفر است که مقداری در واقع رنگ بیشتری داره. یک در واقع بخش اضافه در این قسمتش هست. نقشه مقداری کوچکتر شده که طبیعی هم است در مورد همه بازی هایی که نقشه این چنین داره. ممکنه که در 2 نفره نقشه کوچکتری رو شما در اختیار داشته باشید. خب این هم از بورد جذاب بازی. حالا دیگه نوبتی هم که باشه باید بریم سراغ مینیچرها و آپگرید پک ها. بیاید اول آپگرید پک رو با هم باز کنیم ببینیم که چه حالتی داره. قبل از اینکه این کارو بکنم بیاید باز یک چیز جذاب در مورد این بازی به شما نشون بدم که این دوتا باکس رو هم که کنار هم دیگه قرار بدیم این نقش رو داره. البته من بعد از اینکه شیرین که اینها رو باز کردم مجدد به شما این رو نشون خواهم داد. خب بریم سراغ باز کردن این باکس که باید دید از کجا باز بکنیم در واقع بهتر هست. بسیار خوب. پشت باکس و روی اون و در واقع ببینیم که داخل این باکس چه چیزهایی تعبیه شد. خب بذار برید که من بسیار خوب. یکی دیگه همینجا هست. من اینها رو فعلا میذارم کنار. این دولایه بودن این بورد ها یک حالت جدیدی هست که داره ظاهراً واب میشه. من خودم خیلی طرفدارش نیستم ولی به هر صورت خیلی هم کاری از دستم برنمیاد.
خب شما پشت در واقع روی برد و داخلش رو میتونید ببینید. همونطور که اینجا میبینید ما باید برد رو تا کنیم. پس قبلش من باید این قسمت ها رو از برد در واقع در بیارم. همونطور که میبینید و این قسمت و این قسمت. خب و حالا وقتی که ما در واقع این قسمت رو تا بکنیم، شما اینجا با یک برد دولایه طرف هستید که همونطور که میبینید کاملا در واقع به هم چسبیده هم نیست. من ترجیح میدم که شاید از چسبای دو طرفه با احتیاط استفاده کنم که این دوتا روی هم دیگه مچ بشه و در واقع بمونه که موقعی که حالا میپل یا آیتمی رو میذارم داخل این قسمت ها سر جای خودش محکم باشه. قاعدتا این سه تا هم به همین نحو هست. و در مورد این بردهای اضافه که در داخل خود بازی هم بود و اینجا همه رو با هم دیگه داریم، باز همین داستان تکرار میشه. یک سری از این قسمت ها در واقع برداشته میشه و این برد تا میخوره و به این سمت میاد اینجا و نتیجه رضایت بخشه. ولی خب اگر که ما با چسب این رو نچسبونیم یه خورده مشکل داره. من خودم ترجیحم این است که از چسب دو طرفه استفاده کنم، همونطور که گفتم با احتیاط، و این رو بچسبونم. ولی کات بسیار بسیار دقیق خورده، هیچ زایده‌ای نیست. این دوتا کاملا رو هم دیگه مچ میشن و در نهایت یه همچین ضخامتی رو خواهند داشت که ضخامت خیلی خوبی هستش. این هم از پک آپگرید. من اینها رو میذارم کنار و بریم سراغ یکی از جذابترین قسمت های این پکیجینگ و اون هم مینیچرهای بازی هست. خب در روی بازی شما این نقش رو میبینید. کناره همون نقشی هستش که در واقع قبلا هم در موردش صحبت کردیم و به شما نشون دادم. این قسمت باکس به این ترتیب هست. در پایین مینیاتور ست نوشته شده، در بالا هم همینطور و در پشت باکس هم قطعاتی که داخل این باکس تعبیه شده و هست رو میتونید ببینید. حالا که هر دو شرینک رو باز کردم میتونید این دوتا نقش رو کنار هم دیگه ببینید که خیلی خیلی زیباست. از این نظر واقعا یکی از پکیجینگ های خیلی جذاب هست. خب باز بیام یه خورده نزدیکتر و من باز کنم درب این مینیاتور ست رو، در واقع باکس مینیاتور رو، و در واقع یکی از جذاب‌ترین قسمت‌های هر بازی میتونه این باشه. خیلی فیکس شدن اینجا. من درب اولی رو بردارم. هر کدوم از در واقع شخصیت‌ها در بازی و هر کدوم از بازیکن‌ها یک ست ورکر مخصوص خودش داره. من میخوام که بیام نزدیکتر که شما بتونید دقیق‌تر ببینید. رنگ سبز مینیاتورش به این شکل هست در پشت و در رو. مینیاتورها جنس بسیار خوبی دارن و جزئیات خیلی خیلی عالی روشون کار شده و از این نظر میتونم بگم جز مینیاتورهای خوب هستن. البته که بهترین نیستن قطعا، ولی مینیاتورهای خیلی خوش کیفیتی هستن. رنگ صورتی مینیاتوری که داره این شکل رو داره، در پشتش هم همینطور. در حقیقت شما میتونید اختلاف بین مینیاتورها و میپل ها رو اینجا به وضوح ببینید که چقدر تفاوت دارن. بذارید من همون رنگ سبز رو هم به شما نشون بدم. رنگ سبز و میپل سبز در کنار هم دیگه به این ترتیب هستن که خب البته تفاوت خیلی زیادی دارن قطعا. رنگ نارنجی پشتش و میپل نارنجی.
خب و بریم سراغ آبی رنگ، شخصیت آبی و ظرافت خیلی خیلی خوبی داره مینیاتورها، جنس خیلی جذابی داره همونطور که گفتم و این هم میپل رنگ آبی در کنار مینیاتورش. خب از هر کدوم از این مینیاتورها 7 تا در واقع توی این ست وجود داره. اگر من سینی اول رو بیرون بیارم، ما با یک سینی آشفته و به هم ریخته مواجه میشیم که قرار نبود اینجوری بشه، چون در کمپین کیک استارتری یکی از مواردی که خیلی بهش تاکید شده بود طراحی این اینزرت بود، به نحوی که اینها از جای خودشون تکون نخورن. البته که در این مسافت خیلی طولانی که این بازی ها میان تا برسن به دست کسانی که اونها رو خریدن، این ممکنه که اتفاق بیفته و خیلی نمیشه بهش خورده گرفت. من مینیاتورها به شما نشون میدم و بعد مرتب میکنم جعبه رو. الان دیگه این کار انجام نمیدم. پشت این مینیاتور من دارم نگاه میکنم که ظاهرا اینجا هم باز از مینیاتورها هست. در واقع مینیاتورها مثل که 8 تا هستند قاعدتا، که چند تایی هم اینجا هست. من مینیاتورهای جدید رو به شما نشون میدم. این شخصیت به نظر خیلی خشن، یک شخصیت دیگه اینجا هست که شمشیر به دست داره، یک سامورایی هست قاعدتا، و این شخصیت دیگه و بله همونطور که گفتم از این مینیاتور یک ست دیگه اینجا هست. یک شخصیت دیگری هم هست غیر از اونها که به این ترتیب یک جعبه رو داره حمل میکنه، مربوط به رنگ نارنجی. در رنگ صورتی این شخصیت رو داریم که فکر کنم این همون شخصیتی است که از قبل بود. بله. و این ستا بله این شخصیت هست که شخصیت جدید هست که باز چیزی رو در پشتش حمل میکنه. این شخصیت هست که باز یک کیسه به نسبت خیلی بزرگ رو در پشتش داره حمل میکنه. و در مورد شخصیت آبی فکر میکنم که بله این شخصیت هست که یک لپتاپ روی پاش هست و همینطور یک باکس خیلی جذاب در پشتش. خب این در واقع از مینیچرها که من همونطور گفتم بعدا مرتب میکنم. بریم ساختمون های هر کدوم از بازیکن ها هم به شما نشون بدم. این یکی از ساختمون ها هست. این ساختمون ها با هم دیگه هیچ تفاوتی ندارن، هر 4 تا یک فرم رو دارن، فقط رنگشون با هم متفاوته. دقیقاً اینجا مشخص هست. ساختمون ها وزن خوبی دارن به نسبت مینیچرها. ساختمون ها وزن بهتری دارند. و یک سری ساختمان دیگه که اینها هستن که روشون یک دیش ماهواره یا چیزی شبیه به اون هست یا یک وسیله مخابراتی احتمالاً. ترکیب این ساختمانی که به صورت سنتی در ژاپن دیده میشه و اون دیش مخابراتی جالبه. یک سری دیگه هم هست که نه اینها همونها، کلا 2 سری ساختمان بیشتر توی بازی نیستند. و این هم از ست مینیاتورها. بریم من همه این به هم ریختگی جعبه رو
مرتب کنم، کارت ها رو اسلیپ کنم مثل همیشه و توکن ها رو پانچ بکنم و بعد برگردم پیش شما با جعبه ارگانایز شده. Board Game Box. من توکن ها رو پانچ کردم و کارت ها رو اسلیپ کردم. توکن های چوبی اصلی بازی رو که در واقع جایگزین میشن با قطعات سه‌بعدی در کف باکس گذاشتم. خیلی راه ارگانایز مشخصی برای باکس وجود نداره مگر اینکه یک ارگانایزر براش طراحی بشه. فقط من سعی کردم که این کمترین ارتفاع رو داشته باشه که بقیه اجزا راحت داخل باکس جا بشن. کارت ها، توکن های پانچ بورد، همینطور تاس ها و قطعات دیگری که باید داخل باکس قرار بگیره. فقط من سعی کردم که با یک نظم تقریبا مشخصی این قطعات رو در باکس جا بدم تا در واقع از به هم ریختگیشون جلوگیری بشه. یک کیسه پارچه‌ای اینجا و این دو تا قسمتی که میاد رو اینها، شاید این نمگیر رو هم اینجا بذاریم. مپ اصلی بازی و دفترچه بازی و درب باکس. این از باکس اصلی بازی دایمیو که دیدید. در مورد باکس فیگورها، من فیگورها رو مرتب کردم همونطور که میبینید. یه خودم زاویه بدم که شما راحت ببینید. همه اجزا در جای خودشون مستقر شدن و دیگه اون به هم ریختگی رو ما نداریم. قسمت دوم این فیگورها میاد روی در واقع این قسمت قرار میگیره و به این ترتیب ما باکس فیگورها رو هم مرتب میکنیم و این هم از این باکس. و در نهایت بازی دایمیو به این ترتیب تقریبا ارگانایز میشه و همینطور آپگرید پک بازی که به این ترتیب میاد اینجا. این از آنباکس بازی دایمیو. امیدوارم که از این آنباکس خوشتون اومده باشه و مثل همیشه خوب باشید.